دیگه آی ماجی رو انتنیم آقا. خب با عرض سلام و ادب و احترام خدمت شما بینندگان عزیز، با اولین برنامه مناظره در خدمت شما عزیزان هستیم. با کاندید شماره 1 شروع خواهیم کرد. سلام آقا، خودتون رو معرفی کنید. سلام علیکم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. او با آکلتوس سایه‌دار آمد، یارو با اسب آمد، جوان با دره آمد، کوه‌ها با بره آمدند. ایشان در راه انتخاباتی ماست. آقای خرابکار، رأی ما آقای خرابکار. خودت معرفی کن آقا، خودت. به نام خدا کاندید پوششی. کجا میری؟ کجا میری؟ خب با همین دو کاندید ادامه میدیم. کاندید شماره 2 خودت معرفی کن. با سلام و به نام و یاد خداوند بخشنده و مهربان، سلام خدمت بانوی محترم سرکار خانم بی‌طلب‌طری. مهندس خرابکار هستم، خدمتگزار مردم. خب کاندید شماره 3 خودتون معرفی کنید. به نام خدا سلام عرض می کنم خدمت آقای خرابکار و بینندگان عزیز در خدمت شما هستیم. خب اولین سوال رو میپرسیم. خانم بی‌طلع، شما قصدتون از ورود به این انتخابات چی بوده؟ ببخشید آقای مجری، من اول برنامه بهتون گفتم من اسمم پریه، بی‌طلع اسم سجلدیمه. پری! شما قصدتون از ورود به این انتخابات چیه؟ من قصدم از حضور در انتخابات این دوره فقط ازدواجه. کیس مناسب مهندس داره. بلندش کن آقای خرابکار چی شد؟ آقا بلند شد. آقا جان بچه تو ببرش بیرون، همش از اول تا آخر درد سر بوده. شل میشه ای؟ منظورم اینه که چجور میخواید شهر آباد کنید؟ من همونطور که خودتون میدونید شهر ما داره به سمت روستا میره. خب منم میخوام بیشتر خلش بدم که روستا بشه؟ آره تبدیل به روستا بشه. آقای خرابکار، شما میخواین طی این دوره 4 ساله چه کار کنید؟ آقای خرابکار با تا از گرمای عشقش زرد گرمی کرد. آقای خرابکار شعر نگو، میگم طی این 4 سال میخواین چه کاری انجام بدید برای شهر؟ سهرم عجب بدبختی داریم. خانم پری، میخواین شما میدونید که شهر ما به آسفالت نیاز داره، میخواین از کجا شروع کنید؟ بله شما درست میفرمایید. بله. من آقای مجری میخوام اول آقای خرابکار رو آسفالت کنم. چرا؟ چون خیلی خاکیان ایشون. تو بیا منو سیمان کن. خب بینندگان عزیز، مثل این که به نتیجه نرسیدیم، با برنامه مناظره دوم انشالله به یک جنبندی خواهیم رسید. شما رو تا برنامه بعدی به خدای ولی جانم. اجازه هست بنده سوالی بپرسم؟ بفرمایید سرکار خانم. بفرمایید، اشکال نداره، کاندیدا هم میتونن سوال بپرسن. زبان قاصر است در وصف زیبایی شما، مرسی. لذا با بنده ازدواج میکنید؟ با اجازه بزرگترا بله. من میگم در مورد آقای مجری من به خاطر آقای خرابکار انصراف میدم همینجا.